چرا جامعه جهانی هنوز نتوانسته الگویی فراگیر و مؤثر برای حمایت از کودکان قربانی خشونت ارائه دهد؟ و آیا این به نبود یک نگاه اینتریونیورسال به انسان مربوط نیست؟ 1.2 میلیارد انسان در جهان که نیمی از آنها را کودکان تشکیل می‌دهند، روزانه با درآمدی کمتر از $1 زندگی می‌گذرانند. نزدیک به نیمی از 50 میلیون آواره سطح جهان که به دنبال امنیت مجبور به ترک وطن خود شده اند، کودکان هستند. بالغ بر 250,000 کودک در سرتاسر جهان در درگیری‌های نظامی به عنوان سرباز حضور دارند. در چنین بستری از جنگ، فقر و نبود امنیت، نه تنها آمار کودکانی که مورد آزار و خشونت خانگی قرار می‌گیرند افزایش می‌یابد، بلکه سودجویان انسان‌نما نیز امکان بهره برداری از کودکان، این بی‌دفاع‌ترین و در عین حال ارزان‌ترین نیروی کار را می‌یابند. بهره برداری‌هایی نظیر کار اجباری، سوءاستفاده جنسی و قاچاق. با چنین چشمانداز دردناکی به استقبال 4 ژوئن برابر با 15 خرداد ماه، روز جهانی کودکان قربانی خشونت می‌رویم. سازمان صلح طاهری با دیدگاهی بر اساس دکترین اینتریونیورسالیسم در راستای اهداف حقوق بشری و صلح‌طلبانه خود بر آن است که همگان را به شخم زدن تمامی افکار کهنه و پوسیده گذشته و چاره‌جویی برای تحقق عملی حقوق نوین بشری و حفظ کرامت انسانی دعوت کند. باشد که در این رهگذر میراثی ارزشمند و انسانی برای کودکان خویش به جای بگذاریم. در این راستا طبق مانیفست رنسانس ایران آزاد که ارائه دهنده الگویی برای تحقق مردم سالاری و حفظ کرامت انسانی است، یادآور می شود بیمه ملی حق مسلم و پایه برای همه آحاد مختلف مردم ایران از بدو تولد می باشد. بدون شک تنها با تحقق اصول مهم مانیفست رنسانس ایران آزاد در تمامی جهان است که میتوان به تحقق صلح و نفی خشونت نه تنها علیه کودکان بلکه علیه هر انسانی امید داشت و رسیدن به چنین واقعیتی بدون معرفت طلبی و درک هویت حقیقی انسان و وحدت پیکره هستی دور و دست نیافتنی می باشد.